در این ویدیو 4 تا کار کوچیک بهتون یاد میدم که بتونید به سادگی ناخودآگاه خودتون رو با اون کنترل کنید. یکیش رو الان توضیح میدم، خوب دقت کنید عزیزان. مغز ما تولید کننده قوی ترین مسکن موجود در طبیعته که بهش میگیم هورمون اندروفین. یک نوروترانسمیتره که در مغز ترشح میکنه مغز و باعث تسکین دردها میشه. مغز به صورت طبیعی این هورمون رو، این اندروفین رو ترشح میکنه. و اما عزیزان، موقعی که ما به صورت مصنوعی مورفین یا مسکن رو وارد بدنمون میکنیم، مغز انقدر دقیق، انقدر بهینه کار میکنه که آهسته آهسته شروع میکنه تولید اندروفین رو در خودش قطع میکنه. میگه حالا که داره از طریق مصنوعی وارد بدن میشه، وارد مغز میشه، من چرا تولید کنم؟ مغز خیلی بهینه کار میکنه. اگر چیزی به نفعش نباشه، اگر چیزی باشه که تولیدش به صرفه نباشه، اون رو قطع میکنه. حالا شما هم اگر به مدت طولانی بیاید و مسکن رو، مثلا مورفین رو به صورت مصنوعی وارد بدنتون کنید، مغز میگه نیازی به ترشح اندروفین نیست، قطعش میکنه. آهسته آهسته قطعش میکنه. بعد از 6 ماه، 1 سال، 2 سال میبینید دیگه مغز اون اندروفین رو ترشح نمیکنه. و حالا شما اگر بیاید اون مسکن مصنوعی رو قطعش کنی، با مشکل مواجه میشی. چرا؟ میای مسکن مصنوعی رو قطعش میکنی، دقت میکنی میبینی کلی درد توی بدنت وجود داره که قبلا وجود نداشت. عزیزان، این دردها وجود داشت، منتها مسکن مصنوعی داشت اون رو تسکین میداد. و حالا که مسکن مصنوعی جای مسکن طبیعی رو گرفته، دیگه مسکن طبیعی یا همون اندروفین دیگه ترشح نمیشه. شما بعد از قطع مسکن مصنوعی با مشکل کمبود مسکن روبرو میشی. در انتهای ویدیو یک روش بسیار جالب یاد میدم که چجوری بتونی این مسکن طبیعی یا اندروفین رو در بدنت تولید کنی با یک کار بسیار ساده. اگر میخوای راجع به هورمون‌های بدنتون اطلاعات داشته باشید و با 4 تا کار ساده 4 تا هورمون اساسی بدنتون رو کنترل کنید، لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خلق و خوی ما، لذت‌های ما و تمام چیزهایی که به آرامش و انگیزه و تمرکز و خلق و خوی ما ربط داره تحت کنترل هورمون لذت هست. این اصطلاحیه که برای 4 تا نوروترانسمیتر استفاده میشه. یعنی 4 تا ماده است که مغز اونها رو ترشح میکنه و معمولا اینها رو با عنوان هورمون لذت میشناسیم که اولیشون هست دوپامین، دومیش سروتونین، سومیش اندروفین و 4میش اکسیتوسین. اینها رو تک تک براتون توضیح میدم و در انتهای ویدیو بهتون میگم که چجوری بتونید به صورت طبیعی اینها رو تولید کنید. وقتی کاری انجام میدید که باعث لذتتون میشه، مغز هورمون دوپامین رو ترشح میکنه. یک ماده شیمیایی ترشح میکنه که ما بهش میگیم دوپامین. ترشح هورمون دوپامین باعث احساس لذت، افزایش انگیزه، افزایش تمرکز و میل به ادامه کار هستش. یعنی موقعی که هورمون دوپامین ترشح میشه این اثرات رو داره. اگر شما انگیزه پیدا میکنید هنگامی که مثلا یک ویدئوی انگیزشی نگاه میکنید، جملات مثبت رو در ذهنتون تکرار میکنید،
اونجا هورمون دوپامین در مغزتون ترشح میشه که باعث افزایش انگیزه در شروع یک کار میشه. در ابتدا اون افزایش انگیزه باعث شروع کار میشه، ولی آهسته آهسته اون جملات یادتون میره، اثرات اون ویدیوها از یادتون میره و میل به ادامه کار کم میشه. اگر به صورت اتوماتیک خودتون به صورت خودکار بیایید کار رو ادامه بدید با دیسیپلین و پشتکار، دوباره این هورمون دوپامین در مغز ترشح میشه. در چه مواقعی هورمون دوپامین ترشح میشه؟ در زمان رسیدن به هدف، یادگیری، غذا خوردن، دریافت لایک یا تایید و حتی تصور موفقیت. قبلا گفتم برای ناخودآگاه ما واقعیت و خیال فرقی نمیکنه. حالا اگر شما در ذهنتون تصور یک موفقیت رو داشته باشید، مغز یا ناخودآگاه میاد هورمون دوپامین رو ترشح میکنه و باعث احساس لذت شما میشه. این اولین هورمون بود که براتون توضیح دادم. حالا میریم سراغ هورمون بعدی. هورمون بعدی هورمون سروتونین هست، هورمون آرامش و رضایت، مسئول خلق و خو، ثبات روانی، خواب و اعتماد به نفسه. یعنی عزیزان در طول روز اگر خلق و خوتون تغییر میکنه به خاطر تغییرات سطح سروتونین در بدنتونه. در انتهای ویدیو بهتون یاد میدم با یه کار بسیار کوچیک چجوری میتونید تولید سروتونین رو در دستتون بگیرید، اون رو کم کنید یا زیاد کنید. و اما در مورد اندروفین هم توضیح دادم. این رو لازمه اضافه کنم که در هنگامی که شما ورزش سنگین انجام میدید اندروفین در بدن تولید میشه، یا خنده هیجانی و خنده زیاد یا حتی گریه احساسی، اینها باعث ترشح اندروفین میشه. یکی از شگردهایی که قدیمی‌ها داشتن میگفتن اگر کسی درد لاینحلی داره باید یه درد جایگزین براش ایجاد کنیم. مثلا اگر شخصی یک درد خیلی بدی توی بدنش داره که از بین نمیره، باید بیا یک درد دیگه ایجاد کنی تا بدن اندروفین ترشح کنه. خیلی راحت هنگامی که با درد دوم اندروفین ترشح کرد، این ترشح اندروفین باعث کاهش درد اول میشه. این رو گفتم اضافه کنم که در مورد اندروفین هم بدونید. و اما آخرین هورمون اکسیتوسین هست، هورمونی که مسئول عشق و صمیمیت هست. خیلی راحت از روی همین معنا، همین لفظ میتونید متوجه بشید که کی این هورمون در بدن ترشح میشه. هنگامی که ایجاد ارتباطی میشه، لایکی میگیرید، صمیمیتی ایجاد میشه، هنگام برخوردهای دو جنس مخالف با هم این هورمون در بدن ترشح میشه. اما عزیزان هدف این نبود که شما 4 هورمون رو فقط بشناسید. هدف چیزی بود که الان میخوام براتون شرح بدم. یعنی 4 کار ساده برای اینکه بتونید ترشح هورمون ها رو در بدنتون کنترل کنید. همونطور که گفتم هورمون دوپامین مسئول انگیزه و پاداش ما هست. برای اینکه بتونید این هورمون رو در بدنتون زیاد کنید باید کارهایی رو که از قبل انباشته کردید، کارهایی که لازم انجام بدید، اینها رو لیست کنید و هر دفعه بیاید یک دونه از این کارها رو انجام بدید و حتما تیک بزنید. یعنی حتما باید این کارها رو لیست کنید و حتما باید این موقعی که کار رو انجام میدید اون رو تیک بزنید. این کار باعث افزایش پاداش مغز به شما میشه. یعنی مغز میاد هورمون دوپامین رو
ترشح میکنه. برای ترشح هورمون سروتونین هم یک کار بسیار ساده وجود داره، اون هم تنفس عمیق هست. یعنی خیلی راحت هر موقع حس کردید که سرخوشیتون کاهش پیدا کرده، حالت افسردگی پیدا کردید، حالت اضطراب پیدا کردید، کافیه فقط 10 تا نفس عمیق بکشید، از اون نفس هایی که قبلا با هم کار کردیم. یعنی عمل دمتون باید 4 شماره طول بکشه، 2 شماره حبس دم انجام بدید و 6 شماره هم بازدمتون باید طول بکشه. همین کار ساده باعث ترشح هورمون سروتونین میشه. بسیار عجیبه، ولی مغز با کارهای ساده به شما پاداش میده. برای اندروفین هم گفتم خیلی راحت میتونید بلند بخندید یا گریه احساسی داشته باشید. در موقعیت‌های مختلف میتونید انتخاب کنید و یا خیلی راحت میتونید چند دقیقه ورزش سنگین انجام بدید. علتش رو هم توضیح دادم. هنگامی که ورزش سنگین انجام میدید عضلات بدنتون درد میگیره. هنگامی که عضلات بدن درد بگیره مغز شروع میکنه برای تسکین درد هورمون اندروفین رو ترشح میکنه و کمبود این هورمون خیلی راحت با یک کار کوچیک جبران میشه. و اما در مورد اکسیتوسین، اونم کار خیلی راحتی میتونید انجام بدید. میتونید یک پیام محبت آمیز به کسی، به عزیزی ارسال کنید. خیلی عجیبه. همین کار کوچیک باعث ترشح هورمون اکسیتوسین میشه. میتونید کارهای شدیدتر هم انجام بدید، ولی من دارم کارهای خیلی راحت رو براتون توضیح میدم. یعنی 4 تا کار خیلی راحت رو براتون توضیح دادم که باش بتونید هورمون‌های لذت رو در بدنتون کنترل کنید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.